چنگ برآمد مرغانی هوا جمله بکردند پرواز مرغ دل من از قفس تنگ برآمد نوروز مبارک باد نوروز مبارک باد نوروز مبارک باد نوروز مبارک باد وقتی که ایامی 18 19 مارس سرکردگی ما با جشن گرفتن عید نوروز سر میکنیم اولی دو ما ای سومنک سر میکنیم ای اخیر فوریه ما با سومنک موندن سر میکنیم که ما گندم تازه کرده شسته یک شبانه روز در آب خنک تر میکنیم میمونیم بعد از آب میگیریم در یک شبانه روز دیگه با به آب میمونیم میسه گندم نش میزنه و گندم ما در لگنو تید میکنیم در بروش لطای سفیدی تازه پختگی را تر میکنیم در آب میپرتیم ما هر سری وقتی که خستیم با پای به طهارت قطعی همون سبزه سمنک خودمون میریم آب میشپیم با همون لطه تر میکنیم در بلوش میپرتویم چون که ما همین سنت های قدیمه خودمون ای مادرها و مامای خودمون یاد گرفتگیم ما همین را به جوان دخترها آموخته ایستادیم که همین در آینده دوام دهنده ما باشند که همین انعنای قدیمه ما ای بین نرفته بودند بچه جون همین انعنای قدیمه ما ای بین نیست شده بودند رو به نیستی آورده بودند نیک خوشبختانه با تشبث و دستگیری سرور دولت همین کارا را سال رشد سیاحی و هنرهای مردمی را وقتی که باز از سر نو احیا گردان مردم ما رو به سنت‌های قدیمی خود آوردن. و چای ملوینه بیار کوزبالا تبدال دیگه بیا بگیرم پیش بگیرم. بسم الله الرحمن الرحیم برتن است من نوروز دیگه هممون جانان بهارم اخری مگذرده جان صد سیخ کبابم اخری مگذرده صد روز بنانی کاک قناعت کردم جان تر کرده به آب مخریش مگذرده ای بچه پیر شیدیم اینا که باور کنی مک میکنم چلیک دنگل میکنم نمی صغیر صغور اخر میکنم تو بازی میکنم باور نکنم برین حالی ده پرسید این نمی توها دیره نمی کارم دوام میتم باور کنی اگر امی نوروز شوه یکم غموم توزه میشوم بهار شوه میخوام که فقط امی بای بگم رقص کنم بازی کنم امی تو آزیره یک فعل گودکی من همین خمه کنم پرتوفتن نمیدونم چی با اینه میخوام همین گپای مرا مردم دارم آینه نیلگون بشنون که بچه پیر شیدم چی با بس کردن همیتونم انم تاری خوب تو تیکال چه خیلی بود بازی تو تیکال هم تاری جمع میشیده ما
پاکامونن هم تر میکنیم کومنا پیش بموندیم کدامی خولینگان چوبای توتی کل تودمانی کل 5 پرشانی شکر 70 رو 80 رو اخبامو خیاغانی زلزلمو کم چمنی از دری موری چمنی اندر کش من اندر کش من در پای کش چپت رو پای چپت رو کش گفته که همه پشت کلمه تست- پوچیش بعد تست پشت جو تمام هست می‌کشی. چمه برویا انا من خولگان چوب بودم هم خیلی میگفتن زیبی تبیو بعد من همی پوچیدنشون میکنم اگر می بردمشون در بالا مردکانی سوار میشیدم میگرفتن می بردن ما که در پشتشون خیلی من بوزی در که بردم کو جانان بهاری خورمی را چکنمی آمند عمری درازی غم قطعی را چکنمی آمدم از خدا عمری دراز می طلبنه این عمری درازی غم قطعی را چی کنمه در پیشتر ما در روز ایدی نوروز دخترکای ما اسمه کشی داشتن ما اسمه میکشیدن ما سربافکان داشتن میبفتن هر نمود میده بافک میکردم انا ما داشتیم در جا پنجک بازی داشتیم که کدی دخترکای ما پنجک میکردن با ما داشتیم مگمگ بازی میکردیم که همین مگمگ میکشیم خد میکشیم چرخنجا همون دخترک یعنی چکدن مگمگ گفتن میره میومد در بین جوانا ما باشه چلیک دنگل داشتیم علدو داشتیم دخترکو اوپا میکردن بچه‌کو بنکشک داشتن بچه‌کو خیلی با همین جوگشونک دا میگرفتیم با در یک جو جوگا میشیم با دیگریمون میکفتیم علدود میکردیم همین بازی وقتی که همین کودک‌ها را نگاه میکنیم همین بازیو قریب نیست شدن ما دسته جمع میشیم در کدوی کوچه ما دختر بودیم یک ما هم چلیک دنگل بازی میکردیم